پایان کبوتر نیست. مرگ وارونه یک زنجیره نیست. مرگ در ذهن عقاقی جاری است. مرگ در آب و هوای خوش اندیشه نشیمن دارد. مرگ در ذات شب دهکده از صبح سخن میگوید. مرگ با خوشه انگور میآید به دهان. مرگ در حنجره سرخگلو میخواند. مرگ مسئول قشنگی پر شاپرک است. مرگ گاهی ریحان میچیند، مرگ گاهی ودکا مینوشد، گاه در سایه نشسته است به ما مینگرد. و همه میدانیم ریه های لذت پر اکسیژن مرگ